سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط با هر نژاد و قومیت در هر کجای این کره خاکی که هستین. در این ویدیو میخوایم در مورد تب صحبت بکنیم و روش‌های ساده که در منزل شما میتونید تب رو کنترل بکنید تا اینکه خودتون رو در واقع از این عوارض نجات بدین و تا قبل از اینکه به مراکز درمانی برسین یا اینکه خودتون رو به یک پزشک برسونید میتونید در منزل این مراقبت ها رو انجام بدید برای خودتون و فرزندانتون. با ما همراه باشید. دکتر جاوید هستم. نتیجه ویزیت بیش از 50,000 بیمار رو در طی 15 سال در این چنل در اختیار شما قرار میدم. امیدوارم که بتونید از این دستورالعمل‌ها استفاده بکنید و همیشه سالم و شاد زندگی بکنید. عزیزان، برای تب یک نکاتی رو خدمت شما بگم. اولا تب خودش یک بیماری نیست و در واقع تب نشانگر عوارض یک بیماری هست که سیستم ایمنی بدن در واقع درگیر شده با یک عفونت که میتونه میکروبی باشه، باکتریایی باشه، قارچی باشه و یا اینکه ویروسی باشه. بنابراین نشان دهنده یک التهاب و عفونت داخلی هست. تب در واقع یک مکانیسم دفاعی بدن هست و حرارت بدن رو میبره بالا که در حرارت بالا اون میکروب ها و اون ویروس ها و باکتری ها رو از بین ببره. بنابراین تب چیز نگران کننده ای نیست و بایستی در واقع کنترل بشه و در ساعات اولیه خیلی مورد نگران کننده ای وجود نداره. زمانی که فردی تب میکنه میبینید که همزمان یک بی اشتهایی هم درش ایجاد میشه که این به صورت خیلی طبیعی و غریزی هست. این رو به هم نزنید و متاسفانه اینجور وقتا مادران میان و غذاهای گوشتی به بچه ها میدن و سعی میکنن از مایشه و سوپ و اینا استفاده بکنن که توصیه ما اینه که چون عفونت در بدن هست و فراورده های حیوانی میتونه باعث رشد و تکثیر میکروب ها بشه، حتما سعی بکنن چه در زمان تب و حتی چند روز بعد از تب هم فراورده های حیوانی استفاده نکنن برای اون فرد. مورد بعد که خیلی مهم رعایت کردنش حذف فراورده های شکر سفید، قند و شیرینیجات هست که اینها خودشون باعث رشد میکروب ها میشه و حتی در محیط های رشد، محیط های کشت آزمایشگاهی میبینیم که از گلوکوز استفاده میکنن، محیط های چاکلت آگار، گلوکوز آگار، اینها در واقع قند میریزن داخل محیط های کشت که باعث رشد و تکثیر بشه و زمانی که ما قند و شکر به بدنمون برسونیم در واقع داریم محیط رشد مناسبی برای میکروب ها فراهم میکنیم. پس این هم جزو ممنوع بعدی در زمان تب می باشد. برای کنترل تب چه کار بکنیم؟ اول از همه که خیلی ها در منزل از پاشویه استفاده میکنن که خیلی هم خوب هست. اگر در پاشویه‌ای که استفاده میکنید سعی کنید یه مقداری از سرکه طبیعی بریزید داخل اون ظرف آبتون و اون دستمالی که خیس میکنید میزنید به پیشانی یا کف پا یا قسمت‌های از بدن که حرارت رو بیاریم پایین، مقداری سرکه و یا آبغوره طبیعی، یعنی قوره همون انگور نارسی هست که هنوز ترش مزه است، اون آبشو میگیرن بهش میگن آبغوره. اون رو یه مقداری در آب اضافه بکنید. این رو میتونید به عنوان پاشویه استفاده بکنید. یا اگر عرق بید در دسترس بود، عرق بید هم برای پاشویه خیلی مناسبه. یا عرق کاسنی که میتونید در واقع به عنوان پاشویه استفاده بفرمایید. عزیزان، سوالات زیادی میپرسید در چنل. ما واقعا عذرخواهی میکنیم از اینکه نمیرسیم به همه این سوالات جواب بدیم، خیلی زیاد هست. ولی اگر موارد اورژانسی داشتین، خیلی دوست داشتین که سریعتر به سوالات شما جواب بدیم، میتونید در قسمت ممبرشیپ در واقع چنل مراجعه بکنید، وارد بشین و اونجا ما
دسترسی سریعتری گذاشتیم برای پاسخگویی به سوالات شما. البته عزیزانی که در واقع در امکان تردد دارن در کشور عمان، در مسقط، ما در خدمتشون هستیم و شماره تلفن نوبت‌دهی هم گذاشتیم. ویزیت های ما رایگان هست و نتیجه تجربیات 15 سالمون رو در اختیار عزیزان قرار میدیم. بیماری های زیادی در واقع به لطف خدا درمان شدن و ویزیت های ما هم رایگان هست و میتونید استفاده بفرمایید. و اما درمان تب، مورد اول که پاشویه بود خدمت شما گفتیم. در قسمت بعد میخوام در مورد خوراکیایی صحبت بکنم که تب رو خیلی سریع پایین میارن. جالب بدونید شما میتونید با هلو تب خودتون رو پایین بیارید. از زمانی که فصلی بود که هلو در دسترس داشتیم، هلوی تازه رو هستش رو جدا میکنین، 2 عدد با 1 لیوان آب تو مخلوط کن، 1 قاشق هم عسل و 1 نکتار هلو استفاده میکنین. هر نیم ساعت 40 دقیقه هلو رو به بیماری که تب داره میدین. دقت داشته باشیم انقدر خنک میکنه بدنو که ممکنه لرز بکنه و زیاده روی نکنید. حتی اگر فصلی بود که هلو در دسترس نبود، میتونید از برگه هلو استفاده بکنید، هلوی خشک در واقع، یا در فصلی که تابستان هست میتونید هلو رو خشک کنید، در فصل زمستان در صورت تب استفاده بفرمایید. مورد بعد برای کاهش تب که خیلی خوب جواب میده سیب هست و آب سیب. آب سیب رو هم هر 2 ساعت تا 4 ساعت در واقع به بیمار بدید. تبش کاملا کنترل میشه و شما میتونید که در واقع از این اثر ضد میکروبی و ضد ویروسی سیب استفاده بکنید. جالب این که در بعضی تب‌ها که ویروسی هستن منشأشون، ممکنه که سیب بهتر جواب بده. بعضی موارد عزیزان تب به خاطر ایجاد یبوست هست، یعنی هر کار میکنید تب پایین نمیاد چون فرد یبوست داره. در اینجور مواقع حتما بایستی اول یبوست بیمار رو برطرف بکنید که به همین روش های طبیعی آب میوه‌جات و عسل میتونید رفع یبوست بکنید. و یا اگر گیاهان دارویی در دسترس داشتید مثل فلوس که یک گیاه لوله‌ای شکل هست، یا برگ سنا و گل محمدی، اینها رو 1 قاشق چایخوری بریزید، بجوشونید و جوشونده اون رو بدید که روده فرد که تب داره سریع تخلیه بشه و بلافاصله بدنش خنک میشه و تب برطرف میشه. بعضی وقت تب همراه میشه با حالت تهوع و فرد هیچی نمیتونه میل بکنه و این خودش یک نکته‌ای هست. در اینجور مواقع خاکشیر یخمال درست بکنید. یخ رو به همراه خاکشیر، یعنی حدود 1/4 لیوان یا 1/3 لیوان خاکشیر بریزید و چند تکه یخ و انقدر هم بزنید تا یه مقداری هم آب که یخ باز بشه و خیلی خنک قاشق قاشق آرام آرام به بیمار بدین. اینجوری میتونه میل کنه و حالت تهوعش هم برطرف میشه. این رو هم در واقع در برنامه بذارید برای کسانی که نمیتونن یعنی چیزی مصرف بکنن، چیزی میل بکنن و از خاکشیر استفاده میکنید. حالا اگر تونست بعد به مرور میتونید یه مقداری هم آب عسل بهش اضافه کنید و به خورد بیمارتون بدید. عزیزان اگر تب برای فرزندان شیرخوار اتفاق افتاد، خب اینها نمیتونن در واقع از میوه‌جات و آب میوه‌جات استفاده بکنن، اینو میتونید به مادر اونها بدید. مادر از نکتار هلو استفاده بکنه، آب سیب استفاده بکنه و خنک ایجاد و بعد شیر بده به بچه و اون شیر باعث میشه که تب بچه رو بیاره پایین. خیلی جالب. عزیزان در بعضی مواقع شما دسترسی به هیچ ماده‌ای که ندارید، میتونید اگر یه مقداری آبقوره و حنا داشتید برای بچه‌های کوچک که چیزی نمیخورن، کف پای اونها رو در واقع یک مقدار آبقوره و حنا مخلوط بکنید، خمیر بکنید، کف پا بزنید و یک جورابی پاش بکنید که در واقع رنگی هم نکنه اون دوشکشو. این چند ساعتی که بمونه تبشو خیلی قشنگ میاره پایین. و مورد بعد هم میتونید پیاز رو رنده بکنید یا ورقه بکنید و کف پای فرد تبدار بذارید و یک جورابی پاش بکنه. این هم تجربه شده، خیلی جالب، تب فرد رو پایین میاره. نسخه ساده بعدی برای کاهش تب
3 قطره روغن سیاهدانه. روغن سیاهدانه که به حب سودا در واقع معروف هست توی کشورهای عربی، این 3 قطره روغن سیاهدانه رو در آب بریزن و بدن فرد تبدار استفاده کنه، تبش میاد پایین. اگر فرد دچار اسهال بود و دچار در واقع تب، در اینجور مواقع بایستی تأمین آب بدن اون فرد رو داشته باشید. مراقب باشید که الکترولیت های بدن در واقع به هم نخوره و فرد دچار تشنج نشه. تا زمانی که خودتون رو به مراکز درمانی برسونید میتونید این دستورالعمل‌های ساده رو استفاده بکنید. خصوصا اگر یه مقداری نمک طبیعی و ارگانیک رو، نمک دریایی یا نمک‌های معدنی طبیعیه که ارگانیک باشه، اینها رو با یه مقداری آب مخلوط بکنید، یه مقداری هم عسل اضافه بکنید. در واقع این رو با چند تیکه یخ آرام آرام بدین بیمارتون مصرف بکنه. در واقع همون نقش پودر ORS رو داره که ترکیب قند و ترکیب شکر و نمک هست. این به جاش میشه ترکیب نمک ارگانیک و عسل که خیلی هم عالی و خوب هست. اگر از این سبک نسخه ها و تجربیات درمانی و سلامتی خوشتون میاد، این کانال رو سابسکرایب بفرمایید و به عزیزانتون معرفی بکنید. در ضمن اگر دوست داشتید که از لحاظ روانی به آرامش برسید و از لحاظ روحیه بانشات و شادی داشته باشید، میتونید از چنل های پروفسور دانش در یوتیوب استفاده بکنید که واقعا مطالب بسیار جالب و دلنشین رو مطرح میکنن. حتما یک سری به اون چنل ها بزنید. موفق باشید. خدا نگهدار. سلام به شما که دوستتان داریم بی قید و شرط. اینجا دفتر دکتر گرین لایف هست برای ویزیت شما عزیزان در کشور عمان، شهر زیبای مسقط. در خدمت شما هستیم، میتونید تشریف بیارید و از ویزیت های ما به صورت رایگان استفاده بکنید. بفرمایید داخل. اینجا محل بسته‌بندی و ارسال بارهای ارگانیک و مواد ارگانیکی هست که در دفتر گرین لایف بسته‌بندی میشه و به کشورهای اروپایی، آمریکا و کشورهای مختلف از عمان ارسال میشه. نشان سلامت ما و برند ما آرم دوگلاس و این لوگو دکتر گرین لایف هست که هر وقت اینو دیدین با خیال راحت میتونید در واقع اعتماد کنید به سالم بودن و طبیعی بودن محصولات. الان من در حال بسته‌بندی هستم برای ارسال به کشورهای مختلف. در سایت گرین لایف در خدمت شما هستیم.